گاها درک میکنم که پیش تو هیجم، با همه بزرگنشینیم، با آن که حالا از کودکی خود را ساده لوحانه دوستدار خدا می پنداشتم و در ضمیرم اعتماد دست بالا بودن همان رودوار غلیان دارد. نمیدانم کی و چگونه گلچنبر غالبیت را به دستان خود به گردنم آویخته و با طعم تلخ مغلوبیت سازش کرده باشم. یک احساس مغشوش همیشه دنبالگیرم است. نمیدانم چرا گاها بیگمان عاشق زارتم و باز چرا در یک آن واحد به دشمن بی امانت مبدل می‌گردم.